سلام، عرض ادب. مصطفی فرزمند هستم. با مطالعه موسیقی خطه سیستان و بلوچستان در خدمت شما هستم. جغرافیای موسیقی استان سیستان و بلوچستان رو میتونیم به 3 قسمت تقسیم کنیم: سیستان، سرحد و مکران، که هر کدام از لحاظ موسیقایی ویژگی‌های خاص خودشونو دارن. لیکو بخش اصلی از موسیقی سرحد رو تشکیل میده. با این وجود لیکو مرزها رو در نوردیده و از سیستان تا مکران سفر کرده است که در حال حاضر ما موسیقی لیکو را در بخش‌هایی از سیستان و مکران نیز داریم. لیکو گونه‌ای از ادبیات شفاهی مردم بلوچ در قالب شعر به شمار می‌رود. لیکوها تک بیتی‌هایی هستند که ساده و روان بدون هیچ گونه پیچیدگی تکنیکی توسط افراد با ذوق و غریحه به فراخور حس و حال خود سروده می‌شود و به همین دلیل در سرحد بلوچستان کسی نیست که لیکو بلد نباشد و اغلب افراد چه زن و چه مرد لیکوهایی را به خاطر دارند و حتی افراد با ذوق فی البداهه نیز لیکو می‌سرایند. لیکو از 2 لخت یا مصرع تشکیل شده است که لخت اول کوتاه‌تر و لخت دومی بلندتر و از لحاظ وزنی دارای وزن هجایی. لیکو علاوه بر ساختار و قالب بیرونی دارای ساختار و قالب درونی نیز می باشد که ملکه ذهن خوانندگان گشته است و هر موقع احساس کردند که شعر لیکو اندکی کوتاه‌تر از قالب درونی است، کاستی آن را با کلماتی مانند برجان و کشش آواها جبران می‌کنند. در این شکی نیست که لیکوهای اولیه توسط زنان، آن هم بدون موسیقی، در فراق عزیزان سروده و خوانده می‌شد و رفته رفته تنوع موضوعی پیدا کردند و با موسیقی همراه گشتند. هنوز هم لیکوهای زیادی رو میتوان یافت که روح زنانگی بر آنها حاکم است. کم کم سازهایی نیز لیکوخوانها را همراهی کرده است. به نوعی میتوان لیکو را نوعی موسیقی شبانی دانست و اگر این گونه باشد، ابتدا ساز نی همراه کننده لیکو بوده است و سپس ساز سرز یا سرود، همون قیچک به زبان محلی، نیز به اونها اضافه ما بیشتر سرز را در کنار لیکو میبینیم. این قالب شعری باعث شده که در خصوص محتوا و ساختار وزنی آن شباهت آن با قالب‌های شعری دیگر نظیر آن در بین اقوام دیگر ایرانی و یا در جهان، مثلا شعر هایکو در ژاپن، پژوهش‌هایی انجام شود و همچنین در زمینه ترجمه لیکوها نیز کتاب‌هایی منتشر شود، اما تاکنون در زمینه بخش موسیقایی آن پژوهش جدی صورت نگرفته. موسیقی لیکو دنیای خاص خود را دارد که اگر مرز لیکو را در سرحد و آن هم شهر خاش و یا شهرهای اطراف آن همچون میرجاوه، دامنه‌های کوه تفتان و کوه بیرک بدانیم، شعر و موسیقی لیکو به همراه مردم آن منطقه تا طرف سیستان، یعنی شهرهایی همچون کویته، تفتان، خاران و شهر نو در پاکستان و افغانستان و همچنین در جنوب بلوچستان همچون ایرانشهر، بنپور، دلگان و بخش‌هایی از استان کرمان، رودبار، کهنوج، منوجان و جیرفت نیز سفر کرده است. این جغرافیای پهناور باعث شده که گونه‌های مختلفی از لیکو خصوصاً در موسیقی به وجود بیاد، به طوری که شهر به شهر، طایفه به طایفه موسیقی لیکو متفاوت باشد.